آخ به روزم سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و ولی نه ولی اشمن آفرین آرس دور بابا خداوند جان و خرد چون تمشه خیلی سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشید. حتما طی این مدت ویدیوهایی مشاهده کردین که در اون موقع تشییع جنازه آهنگ پخش میکنن و حرکاتی از خودشون نشون میدن که انگار دارن میرقصن، مانند این نمونه. آخ به روزم سر لش رودم نشستم، آخ به روزم سر لش رودم نشستم، تو که مردی جیگرم سهته و بستم. به خاطر اینکه شما دوستان و بینندگان عزیز رو با فرهنگ اصیل بختیاری و لر آشنا کنم، حالا متنی رو واسه شما آماده کردم و این متن حاصل تحقیقات 3 الی 4 ساعته من هستش. متن از چند بخش تشکیل شده. بخش اول مقدمه هستش که زندگی در کوه و فلسفه مرگ رو توضیح میده. در دل رشت و کوه‌های زاگرس، جایی که زمین سخت است و زندگی دشوار، مردمانی زندگی میکنند که از جنس استقامت هستند. اشاعره بختیاری از اصیلترین و کهن‌ترین اقوام ایرانی مردمانی هستند که مفهوم زندگی را در پیوند با طبیعت، غیرت و افتخار معنا کردند. برای آنها مرگ نه یک پایان تلخ، بلکه بخشی از چرخه جاودانه زندگی است. در باور بختیاری ها انسان بزرگ با مرگ نابود نمی شود، بلکه به طبیعت باز می گردد. در کوه‌ها، در رودها، در صدای باد و در دل مردم زنده می ماند. بخش دوم لحظه وداع، سازهایی که برای سوگ می نوازند. وقتی یکی از بزرگان ایل از دنیا می رود، سکوتی کوتاه در دل کوه می پیچد. اما خیلی زود صدای کرنا و دهل فضای دشت را پر می کند. این صدا برای غریبه ها شاید نشانه جشن یا شادی باشد، اما برای بختیاری ها صدای سوگ و احترام است. کرنا و دهل همان سازهایند که در زمان جنگ برای غیرت و پیروزی نواخته می شدند و حالا همان نغمه ها در سوگواری برای یاد مردان و زنانی به صدا در می آیند که با افتخار زیستند. هر ضربه دهل ضربان دلی است که برای عزیز از دست رفته می تپد و هر نغمه کرنا فریادی است که از درون ایل که می گوید او رفت اما یادش خاموش نمی شود. بخش سوم به این نام حالا نامگذاری شده تمری، رقصی برای غم نه برای شادی. در میان این صداها مردم گرد هم می آیند، سیاه می پوشند، دست در دست هم می گذارند و حلقه بزرگی را تشکیل می دهند. آنها شروع به حرکت می کنند، نه برای رقصیدن بلکه برای اجرای آیین تمری. تمر رقص نیست، بیانی است از سوگ، وحدت و جاودانگی. در تمر حرکات بدن هماهنگ و منظم است. چهره‌ها اندوجین اما
پرغرورند. زن و مرد، پیر و جوان در دایره بزرگ میچرخند تا بگویند غم ما یکی است، دل ما یکی است و یاد او با ما خواهد بود. چرخش ها آرام و سنگین هستند. نگاه ها به آسمان دوخته می شوند و اشک ها در سکوت فرو نمی چکد، بلکه همراه با صدای دهل بر زمین می افتد. در این لحظات مرگ دیگر چهره ترسناک ندارد، بلکه به فرصتی برای اتحاد و احترام تبدیل می شود. بخش چهارم، معنا و فلسفه ثمر. در فرهنگ بختیاری زندگی و مرگ در تضاد نیستند، بلکه در امتداد هم قرار دارند. ثمر پلی است میان این دو دنیا. حرکات آیینی و نغمه‌های ساز نمادهایی از باور مردم به اینکه روح انسان از بین نمی رود. آنها معتقدند هر انسان نیک در یاد و رفتار بازماندگانش ادامه می یابد. به همین دلیل ثمر نوعی ادای دین به روح رفتگان است. رقصیدن در سوگ یعنی مقاومت در برابر فراموشی. یعنی این پیام را فریاد زدن که حتی اگر جسم رفت، نام و یادش در ایل و طایفه زنده است. برای همین است که در هر ثمر میتوان حس قدرت، ایمان و افتخار را در نگاه مردم دید. غم در دلشان هست، اما اجازه نمیدهند این غم آنها را زمینگیر کند. بخش پنجم، تفاوت با سوگواری شهری هستش که حالا در شهرهای بزرگ، شهرهایی که حالا لور یا بختیاری در اون حالا وجود نداره. در بیشتر نقاط ایران مرگ با سکوت، اشک و آرامش همراه است، اما در میان عشایر بختیاری غم باید با صدا، حرکت بیان شود. آنها باور دارند که باید اندوه را فریاد زد، نه پنهان کرد، چون انسان حتی در غم باید با غرور بایستد. به همین دلیل است که اگر کسی از بیرون به این مراسم نگاه کند، ممکن است فکر کند مردم میرقصند یا جشن گرفتند. اما حقیقت این است که این حرکات زبان احترام هستند، نه شادی. این آیین یادآور آن است که بختیاری حتی در سوگ تسلیم غم نمی شود. بخش ششم، لحظه پایان، سکوت بعد از صدا. در پایان ثمر وقتی آخرین نغمه دهل خاموش می شود و کرنا برای آخرین بار در دشت می بیسد، مردم دایره را می شکنند، آرام می ایستند و خاک بر پیکر عزیزشان می ریزند. صدای باد از میان کوهها می گذرد و تنها تنین قدمها و اشکها باقی می ماند. اما در دل این سکوت نام او زنده است، در ذهنها، در داستانها و در تاریخ ایل بختیاری. زیرا بختیاری ها باور دارند انسان زمانی می میرد که از یادها برود و تا وقتی که کرنا در دشت می نوازد و دهل بر زمین می کوبد و مردم با غرور به یاد رفتگان می چرخند، هیچ کس واقعا نمی میرد. بخش هفتم، پیام نهایی. این است راز آیین ثمر. رقصی که از بیرون شبیه شادی است، اما درونش سرشار از غم، عشق و احترام است. برای بختیاری مرگ پایانی ندارد، بلکه تبدیل است، از خاک به باد، از انسان به یاد. و شاید در این فلسفه عمیق پیامی برای همه ما باشد که حتی در سوگ می شود ایستاده ماند، می شود با افتخار گریست، می شود به زندگی ادامه داد، چون یاد عزیزان هرگز نمی میرد. زیاد صحبت کردم و حالا دهنم واقعا
خوش شده کمی آب بخورم، دوباره برمیگردم و به سوالات شما دوستان عزیز پاسخ میدم. سوال جالب پرسیدن، این چه دوست عزیزی پرسیده، میخواستم از شما بپرسم که چرا زنان در قبرستان یکدیگر را کتک میزنند. خب بهتون بگم یکدیگر رو کتک نمیزنن، بلکه وابستگان نزدیک فرد فوت شده برای نشون دادن ناراحتی خودشون با انگشتان خود، با ناخن‌های خود سعی میکنن صورت خودشون رو زخمی کنن و بر سر و سینه خودشون میزنن و سایر خانم ها سعی میکنن جلوی اون خانم و زنها رو بگیرن و شاید در وهله اول، در نگاه اول فکر کنین دارن همدیگر رو کتک میزنن، در حالی که واقعا این گونه نیست. در مورد اینکه چرا همسرمون به شما دوستان عزیز، بینندگان عزیز نشون نمیدم، بهتون گفتم طی همین روزا حتما بهتون نشون میدم، ولی خب فعلا فرصت مناسبی نیست، مخصوصا با فوت شدن این خانم. من هیچ وقت از هیچ کانالی حمایت نکردم و حتی در ویدیو دیروزی به طور واضح و شفاف گفتم من نمیتونم در مورد مرگ کسی صحبت کنم، در مورد فردی که از این دنیا رفته و دستش از این دنیا کوتاه شده و نمیتونه از خودش دفاع کنه، نمیتونم حرف بزنم و وجدانم این رو نمیپذیره و هیچ گونه حمایتی از کانال یا خانواده‌ای نکردم و اگر خانواده‌ای رو من محترم شمردم، این نظر شخصی من هستش و نظر شخصی من رو به هیچ بیننده‌ای، به هیچ کسی تحمیل نمی‌کنم. طبق حالا برخوردهایی که با هم داشتیم در دنیای واقعی بیرون از دنیای مجازی و کانال ها، اونو با من با احترام برخورد کردم و من از اونا انرژی خوبی گرفتم. آیا پرورش ماهی کسب و کار شماست؟ خب امسال اولین سالی بود که من همراه داییم حالا شروع به پرورش ماهی کردیم که متاسفانه ضرر بسیار زیادی رو هم به قول معروف کسب کردیم، ولی کاش همه ضررها ضررهای مالی باشه، نه ضررهای روانی یا جانی. چون خانواده پنین دوست شما هستن از آنها بد نمیگویید؟ نه، من واقعا از هیچ کانالی طرفداری نکردم و حتی اگر یادتون باشه من با اینکه با کانال دارا رابطه بسیار خوبی ندارم و میونه خوبی نیست بین ما، اونا رو خانواده محترمی شمردم و واسه استعداد و هنر اونها ارزش قائل شدم. حتی حسن فرزند اونها که به تازگی معلم شده، داره مدرسه قبلی رو بازسازی میکنم، تشکر کردم ازش.
شما یوتیوبرها از کجا فهمیدید که علت آتش سوزی چی بوده؟ من چیزی در مورد این قضیه اصلا نگفتم و حتی هیچ عکسی یا هیچ صحنه‌ای از تشییع جنازه و خانواده اون مرحوم در کانالم آپلود نکردم و میتونید اون رو در کانال مشاهده کنید. ما ایرانی ها ضرب المثلی داریم چی میگن؟ تو غاری بشکند ماست بریزد، زهان افتد به کام کاسدیسان. این مخصوص کسانی هستش که منتظر یک فرصت هستن تا بتونن از اون سوء استفاده کنن، که این روزها هم خودتون شاهد اون هستین. حتی متاسفانه به مرده اون خانم رحم نکردن و از صحنه‌ای که اون رو داخل قبر می‌گذاشتن فیلم برداری کردن و این واقعا جای تأسف داره. این که بخوان از مرده یک نفر پول کسب کنن، به خدا زشته. حالا شاید حرفای بسیار بدی درباره من بگن ولی هیچ وقت راضی به این کارا نمیشه، مخصوصا وقتی مادر 3 فرزند باشه اون فرد فوت شده. آیا مردم کشور شما از حمام و دوش استفاده میکنن؟ من زنان زیادی را میبینم که همیشه لباسهای یکسان میپوشن و همینطور میخوابن. برخی از کانال ها متاسفانه ذهنیت مردم کشورهای دیگر رو نسبت به مردم ایران بد جلوه داده و مردم فکر میکنن ایرانی ها اینطور زندگی میکنن که به بهداشت فردی خودشون رسیدگی نمیکنن، در حالی که واقعا این گونه نیست. 1 ساعت 2 ساعت فیلم برداری میکنن و لباس هایی رو که قبلا در ویدیوی گذشته پوشیده بودن رو میپوشن و جلوی دوربین ظاهر میشن. از حمام و دوش استفاده میکنن و به بهداشت فردی خودشون اهمیت میدن. نه همه مردم بلکه اکثر مردم ایران. چرا از داخل اتاق یک در باز نمی‌کنی و یک آشپزخونه نمی‌سازی؟ خب من همچین نقشه‌ای رو واقعا دارم و اینکه منتظر هستم، منتظر یک فرصت مناسبی که همچین کاری رو انجام بدم. سردشت در کدام قسمت شما تهران واقع شده است؟ خب سردشت در تهران واقع نشده بلکه در استان چهارمحال بختیاری شهرستان لردگان واقع شده. آیا زنان بادیه‌نشین یا زنان ایرانی واقعا این گونه هستند یا برخی از آنها این گونه رفتار میکنند؟ منظورم این است که آنها سر شوهر خود فریاد میزنند و به او توهین میکنند و به اصل و نسب احترام نمیگذارند. نه واقعا این گونه نیست و حتی مردم خود سردشت واکنش بسیار جدی نسبت به
همچین ویدیوهایی نشون دادن. ولی خب متاسفانه پول، چشم‌ها، غیرت و چیزهای بسیار زیادی از یک انسان رو از اونها گرفته و باز همون سناریو و فیلمنامه رو ادامه میده. چرا همه شما خودتان رو حسین پور مینامید؟ من یک ویدیو در مورد این قضیه، این سوال حالا تولید کردم، میتونید اون رو داخل کانال به صورت مفصل ببینید. ولی اگر بخوام به صورت کلی به شما دوستان عزیز بگم این است که مردم طایفه حسین پور یک طایفه بسیار بزرگ در شهرستان لردگان هستش و چیزی بین 10 الی 13 هزار نفر جمعیت داره. کسانی که در یوتیوب اونها رو مشاهده میکنید و به عنوان کانال اشایر خودشون رو معرفی کردن، 99% از اونها از طایفه حسین پور هستن. شما سخنگوی خانواده پرن هستید؟ خیر، من سخنگوی کانال خودم و مسئول پاسخ دادن به سوالات شما هستم، ولی نمیتونم به همه سوالات شما به صورت واضح و شفاف پاسخ بدم به دلایل امنیتی، جانی و اینکه با بیشتر اونها فامیل هستم. قبل از نصب قرنیس یا محافظ دیوار باید کف را دراز کنید. سیمان بزنید، صبر کنید تا خشک شود. شاید اصغر حالا یکی از واقعا بناهای بسیار ماهر در این زمینه هستش و این توصیه رو به من کرده قبل از کف سازی ابتدا قرنیز رو درست کنه و بعد از قرنیز سفید کاری و بعد از اتمام سفید کاری کف رو بتون ریزی کنه. امران چه نسبتی با جان بیبی و شیروان دارد؟ من فکر میکنم جان بیبی خاله اون میشه. نه، واقعا نسبت فامیلی نزدیکی با هم نداریم. قول میدم سوالات سایر بینندگان رو حالا در ویدیوهای بعدی، ویدیوی بعد و ویدیوهای بعدی پاسخ بدم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار. خب بعضی از دوستان گفتن کلاست خیلی بی‌نظمه و سر صدای زیادی هستش. سلام. ساکت. ولی خب من از این که من بگم ساکت دیگه چیزی نمیگن. پروانه ساکت. آفرین. و تمام حواسشون رو به درس میدن.
مجی نه؟ مجی اشمر؟ آفرین. حالا استوری تو رایان قایب بیری یارتا خوب سلام. ولی خب بهتم پیام داد چی مریض تو چطه؟ سلام خدمت می دوستان، امیدوارم حالتون خوب بود. با شاید حدود 2 ساعت پیش از مدرسه حالا تعطیل رو بیرم و الان عمرم دومه و ببینم چه کاری ازم ساخته است. قرار بیبرم یه خورده سیمان سفید خریداری کنم که فعلا وانت در دسترس اون نیست. اگر تا 1 ساعت 2 ساعت وانت در دسترس بی حتما این کار انجام خواهم داد. چیزی که الان باید کنیم میشه اول سفید کوریشی کنیم بعدش هم یعنی در حدود 90% کار پیش رفت. یه سفید کوری با رنگ کردن پنجره و دره با شیشه نارون و بخشش و دیگه تمام. این هم اوبر میکنم یادم میگه دوش او نرام شد. یه آب غیر آشامیدنی، یعنی آشامیدنی نیست. اویل داخل ماشین داره.
کنم بنزین فرشه رو. بنزین داخلی؟ نه بنزین برده. کار بنزین داشت اینا. بنزین فویه ناره خیلی سفت رنگش. حتما باید تینر بسونم ولور دوگون یه ذره تینر. نه سبزی که احتمال زیاد یا سبز یا آبی. تو برم نیسان اون بره و بی داخل شهر یا نیسان اون بره حتما درست چی کنم یه ذره ببریز اون بره چه خوشو چه موگو؟ کار خاص همزمان ماشین یه پنسر ریزه‌ای داره لاستیکش برم یه بادی بزنم سرش اون پنسر ریزه داره نونو چی داری؟ یه پیش آسانده بزنی سرش سر همش سی چهرم اوزوی ها
Getiriyor mu telefonu? نه خب این حال همش نقدی بیاین ها؟ اما حسین همش فیکه نه بابا باش وجدی ازالای دیوایی از اون بیو ازالای Hiç var fikrin yok. طایرین هم میداد تو فیلم میگم این صورت فیلم اینا فیلم هم مردم این نیستش به نام میده خب اصلا نه آره شیر همون ماله هربا مدیر چی همینه که بدبختی شق کردنه ضربه کردنه سیو اون سیو ما با تو شریکی؟ شریک همه شریک؟ Onlar nesin lan? خیلی خوبه دایی یوتیوبر سیو دایی اینو چنده بود؟ هارندی خر خوشحاله میخوام خر Wat was dat? این لیکو رو ارداش Ta uğra çıktı yani. آه ترم خوبه کنم Koran uğra çıktı. Hadi bakalım. Ya, kilo. Allah. Koyun mu? Baba. Atazay. Sikin. Bekliyorum böyle. Gitay kuşum. Ay gitay kuşum. Ne var senin? Ne oldu? Ne var sen? Ha? Petro bin? میبینم چی بهتره بود وای من معدت در بده دوباره غذا خوب خیلی من خیلی
معلم دوستشه معلم بهش گفتم اول ابتدایی درس بده گیتسه؟ آه حواستش راست خود با مثلا زنبه انتقال هم نام معلمی دورم معلمی چه فقاضی هم مدرسه نه کتاب دیگه خونت نوشتی ریاضی خیلی لحظه نه؟ و خوشگل خانم یاد خوب یه بوستو سیکی نو وقتزای یه بوستو بگیری پس اسم من میکنیم شاید این دست سعی کن بنا دستی کنیم سعی کن این دست سلام دست همونا بهتر رو میره نمی درس داره نیست خب سب کن تا همه کرو نوشتم بین نکنه دردیش خب باسو یه دردیش تو نه امیری نه باید آرشم باش آره چی کنی؟ ها؟ برای میششم
مثل که من دست من ایتناش کردم نمیشه burası burası işte selam. Başka bir? Başka bir olsa Abone olmayı Hiç. Mesafede düşünüyor. Dışarı. Neymiş? Dışarı. O neymiş? Daqui. Vai lixo uma vez. Eu só de deixar chegar. Bom dia, Deus. Co şu? E tipo, ambulância foi. Hadi. Çivi. No filho. Çivi. Aí eu lá pra você. Ah, isso acha antes do eleição tá na parada aí? Geldin ya. Não, só vou ver coxinha. Ders yapamıyorum. Benzin. Malum tu gufti چی؟ Armado do Zé. زبره بلنده. یه کتاب تلویزیون میشه. Ne? کتاب تلویزیون. کتاب. Ne? Você é uma menina? نه یه پوست به اسم دستگاه با اون پوست بردار. Ya, dövüşen ama. Ona kız diye mi de? Ormana. Duyuyorsun. Bu dersi ne? Diyor aslında ne muhtemelen. Bu ne diyor? Space'miş. Farsı dedim. Deixa eu concentrar a bosta e colocar. Ya bu? Ne isimden? Arkadaşı? Tamam. به نام خداوند ذات خورد تغییر Ne? Aşağı gibi bir şey. Tamam. Ruh mu? Böyle sapın. Böyle sapın.
نام خداوند دانا خرد قوی برتر است اندیشه نتبرد آفرین. خداوند نام خداوند جای خداوند روزیده رهنما خداوند کیوان و گردان سپر ماه و نای فروزنده ماه و نای دومی زنام و نشان و گمان برتر است نگارنده برشده پیکر است آفرین. خیلی قشنگی. آفرین. یه جایزه ای بدیم. جایزه چی خیلی؟ دفتری خیلی؟ نه مدادی خیلی؟ نه پیلی خیلی؟ پیلی خیلی؟ آه خوب. چند سال بود؟ 4 سال؟ رفتنیم ماشاءالله. خوبه. اگه کامل حفظ شیرنی یه جایزه سخت. چه؟ یه جایزه سخت. اسمش هم بخون چی خیلی هم؟ مالم پی؟ باش. اینش کنی؟ اینه چی؟ اینه تابه در خون. به نام خداوند جان خرد از این برتر اندیشه بر نگذرد. خرد رهنما و خرد دلگشا یه چی دیگه؟ دست گیرد خوبه. این همه رو چی؟ دم مسابقات نداری؟ مسابقات مورد نیست کو؟ انتخابی تیم ملی آه. اینم داریم بی آر آه؟ گلی؟ کی داری؟ شلو شد. یکی خواب رسی ایران، یکی خواب رسی ایران. نه شانسی داریم شیاز شانسی داریم چیزه؟ آره شو خواب را این بیاسی نه نه خواب را این رو کنی اینا باید این خواب را کنم بیاسی کابرا و شیراز باشه شیراز باشه. بس دیگه چی؟ چطانه؟ ستون آور نگیسه پلی نزدن شوی
نشون میدم میتری میتری خیلی باشه ما نگاه میتری صداش کن بله من نفرستم اصلا درسم اصلا کسی میبود درسته؟ یه دست ماغازی چوری بیخواد دست خواست بیخواد سمت شد این گوشی داره مشقابت خیلی کشکیلویه بلاش اون رو بیارم دست ماغازی توی کی؟ سیکن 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 اینجوری سیکن اینجوری کنی سیکن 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 یا قاشق بود؟ سیکن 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 دست ایچی میکنی آره یه نمیدونم با خود تمام شاسی تو زاله بوله خب ما ایرانی ها و انا هم نمی چیزه چون تمشه خیلی بهتره این نکن سی پولش رو دارم بله